خونه ما نزدیکی های ولد آباد کرجه، توی دشتی که نه آب داره نه برق. اسم داداش بزرگم چند بلغوزه. گدای دیگه کوفتت نشه زهر ما. اون یکی هم موشگماله. چغل بادون خبرچین خونمونه. بهار دیشب رفته بود سر قلک نادر داشت با چاقو میبریدش. اونا هم به من میگن شلخته. شلخته فقط یه چه گیرت بیارم این تمور از روز کارت در بیارم. بابا بابام همیشه سرفه میکنه. اون همه جور دوا دکتری کرده و خوب نشده. با دفترت میری دست با؟ زهر مار بدو. قربتی ها میگن بابام با این قیافه‌ای که داره اگر تو هم بود آرتیست میشد. قربتی های سرکرده دارن که اسمش ببری خانه. اصلا هم ریش و سیبیل نداره. مادر چای نمیخوری؟ من مادر شما بندز بابای من سال داری. من که زن باباتم پام لبگوره بچه ها ترخوش میکنم. کتک ننا گله تکی نخورده خود. من نگفتم تو دیگه بزرگ شدی نباید با تایر باز کنی؟ گوش نمیگیری نه؟ چشم واستا. نیزا این بچه اینقدر کتاب بخونه دیونه میشه. اینقدر کتاب خوندن دیونه شدن. ننقام راست میگه. آدم که زیاد کتاب بخونه دیوونه میشه. آقا قدیرم جیمونی منو این نوتا پسرش فدا میکنه بالا این بی صحبیه این چیه؟ آپارات میخندی؟ به قدیر میخندم. تو هم لنجه این نایی؟ آقا بطن میبندن دون به یه گاری شارلا یه همه چیزا زدن نترس بابا.